نوال راویکانت. این یکی از کسایی که من ازشون چیز یاد گرفتم، از مصاحبه هاش و توییتاش و حرفایی که این طرف اون طرف میزنه و اینها. حرفای جالبی داره درباره کار، درباره ثروت، درباره پول، درباره دنیای آینده، درباره خوشحالی، خوشبختی، آرامش، درباره چند تا از موضوعاتی که برای من مهمه و خیلی موضوعات دیگری که برای من جالب و مهم نیست. حرفای انگار به درد بخوری زده. من میخوام توی این ویدیو اون چند تا نکته‌ای رو که خودم از نوال راویکانت یاد گرفتم برای شما تعریف کنم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاس. نوال برای کسایی که دنیای بیزنس و سیلیکون ولی و استارتاپ ها و اینا رو دنبال میکنن اسم خیلی آشنایی احتمالاً. هم آدم موفقیه، همین که حرف زیاد زده، حرفای جالبم زیاد زده. یه بخشی از حرفاشو من باهاش ارتباط برقرار نمی‌کنم، بعضیاشو متوجه نمیشم، بعضیاش خیلی به دلم نمیشینه. اینجا میخوام درباره حرفایش که خودم خیلی باهاش ارتباط برقرار کردم صحبت کنم و توی عمقش هم نمیخوام برم. فقط میخوام کلید واژه‌هاشو و موضوعاتش رو بگم چیش برای من جالبه که هر کدومش برای شما هم جالب بود سر نخش رو بگیرین و ادامه بدین. درباره این موضوع یه خورده مفصل‌تر توی کلاب هاوس من چند هفته پیش صحبت کردم. چیزایی که اینجا میخوام بگم یه جوری خلاصه و چکیده صحبت‌های توی کلاب هاوس. یه سری از حرفای نوال که تو ذهن من مونده درباره کار کردنه. اولش اصلا درباره مهارت‌های لازمه برای بازار کار آینده و آینده نزدیک و آینده دور. رو میگه که شما برای اینکه در کار موفق بشی 2 مهارت اساسی باید داشته باشی. باید بتونی بسازی و باید بتونی بفروشی. در یه نگاه خیلی کلی. سازنده بودن میتونه برنامه‌نویس بودن باشه، میتونه ویدیو ساختن باشه، میتونه ساختن ماشین باشه، ساختن یه چیزی رو به وجود آوردن، خلق کردن. و فروختن هم شما در نظر بگیر قانع کردن، تشویق کردن آدما به کاری، یا اصلا خود فروختن به این معنی که شما حاضر بشی پول بدی یه چیزی رو، یه سرویسی رو، یه محصولی رو بخری. میگه این 2 توانایی کلیدی هستن. ردش رو هم تو مثلا چند تا شرکتایی که بعدن بزرگ و موفق و خیلی معروف و افسانه‌ای شدن گرفته که مثلا اینا 2 بنیانگذار داشتن. یکیشون اولش سازنده خیلی خوبی بوده، یکیشون اولش فروشنده خیلی خوبی بوده. یا بعضی از شرکت‌های خیلی موفق و میگه تو یه مقطعیش یه نفری این 2 توانایی رو همزمان در سطح بالا داشت. مثلا استیو جابز تو اوج دوران کاریش هم سازنده خیلی قوی بود، هم فروشنده خیلی قوی بود. این 2 توانایی رو میگه شما باید در خودت پرورش بدی. یه سوالی که من دیدم تو مصاحبه ازش میپرسن اینه که مثلا حالا کدوم اولویت داره؟ جواب این سوال اینطوری میده که شما جفتشو میخوای، ولی اگه میخوای شروع کنی بهتره که با یاد گرفتن ساختن شروع کنی. به خاطر اینکه اگه بخوای مثلا فروش رو یاد بگیری، اون بیرون پر فروشنده است. هر جا رو باز کنی یه کسی داره سعی میکنه یه چیزی بهت بفروشه دیگه. خیلی هم واقعا چیزی برای فروش ندارن، ولی دارن تلاششون رو میکنن. هی میخوان یه چیزی به من و شما بفروشن. تو اون بازار سرتو بلند کردن کار سختیه. بعدش هم سرتو بلند کردی تونستی آدما رو راضی کنی که ازت چیزی بخرن. چی میخوای بفروشی؟ بهتر اینه که ساختن یاد بگیری. میگه که مثلا مهندس قوی رو بعدن بهش مهارت‌های فروش یاد دادن بهتر جواب میده تا اینکه یک فروشنده‌ای رو بخوای بهش مثلا یاد بدی چطوری یه چیزی بسازه. حرفیه که با تجربه منم میخونه و من خیلی هم باهاش ارتباط برقرار کردم. 2 توانایی ساختن how to build و توانایی فروختن how to sell. و از نظر تقدم زمانی هم اول یاد بگیری یه چیزی بسازی، یه چیزی بساز و بعد یاد بگیری که این رو چطوری بفروشی. مهارتایی که از نظر نوال به درد ما میخوره. موضوع دیگری که دربارش صحبت میکنه خود کار کردنه. نوال از اونایی که مثل خیلی آدم حسابیای دیگه درباره این صحبت میکنن که این شکل کار کردن یه نوک به این یه توک به این اینطوری مولتی تاسکینگ به درد نمیخوره. نه به درد ما میخوره از نظر فردی و نه اینکه واسه اون کاری که داریم میکنیم خوبه. از اینا کار به درد بخور در نمیاد. حرفاش تو مسیر حرفای کتابایی که ما توی پادکست بی پلاس کتاب تمرکز گفتیم، کار عمیق گفتیم، ایندیسترکتبل گفتیم، ذهن حواس جمع گفتیم، حرفاش تو اون فازه. میگه شما اگر میخوای چیزی از کارت در بیاری باید یاد بگیری چطوری تمرکز کنی. باید این توانایی رو که الان سختم شده با این وضعیت حواس پرتیا و همه چی، باید این توانایی رو در خودت تقویت کنی. از 2 نظرم تمرکز باید بکنی. یک اینکه تمرکز کنی روی یه چیز که حالا اینو جلوتر هم یه خورده بهش میرسیم، و یکی دیگه اینکه وقتی میخوای کار کنی بتونی بقیه چیزا رو بذاری کنار و واقعا بشینی عمیق کار کنی، کار
فکری کنی. تو همین یوتیوب ما چند تا ویدیو درباره کار عمیق و کار فکری و اینها هم گذاشتیم. نوالم از آدمایی که خیلی درباره این صحبت میکنه. مخصوصا از این زاویه صحبت میکنه که در بازار کار آینده این توانایی ارزشمندتر از امروز هم میشه. نه فقط به خاطر اینکه آدمایی که میتونن این کارو بکنن کمن، بلکه به این خاطر که اثرگذاری کار شما میتونه خیلی بیشتر بشه. یه حرف جالبی میزنه، میگه رابطه کار با بازده با نتیجه خطی نیست. حداقل اگه یه زمانی هم خطی بوده دیگه الان خطی نیست. 8 ساعت کار من با 8 ساعت کار شما اینا یه اندازه خروجی نمیده. شما ممکنه کارت خیلی بیشتر از من نتیجه بده. هر دو 8 ساعت کار کنیم، من این 8 ساعت میشینم اینجا مثلا ایمیل میزنم و 4 تا جلسه میرم و این کارا. شما تو این 8 ساعت یه برنامه‌ای مینویسی، یک اپلیکیشنی مینویسی که اینقدر تعداد آدم ممکنه ازشون استفاده کنن، کارشون رو راه بندازه، کارشون رو ساده تر کنه. نتیجه 8 ساعت کارای ما ممکنه خیلی متفاوت باشه. پس این که من 8 ساعتمو چطوری استفاده کنم امروز از 10 سال پیش مهمتره و 10 سال دیگه از امروز خیلی مهمتر خواهد بود. توانایی تمرکز، توانایی بهره وری رو بالا بردن خیلی داره مهم و مهمتر میشه. به جز این که حالا اینا تواناییه که واسه یادگیری هم خیلی لازم داریم و هرچی جلو میریم بیشتر و بیشتر لازمه که بتونیم سریع چیز یاد بگیریم. ما قبلا که درباره کار عمیق و تمرکز و اینها صحبت کرده بودیم، گفته بودیم که این برای یاد گرفتن چقدر لازمه و یاد گرفتن چقدر در آینده برای ما خوبه. این خود زاویه‌اش فرق میکنه. میگه که اثرگذاری تصمیم‌های ما الان از 10 سال پیش خیلی بیشتر میتونه باشه. به خاطر اینترنت، به خاطر تکنولوژی. اگه آدم زرنگی باشیم میتونیم از 8 ساعت 10 ساعت کارمون اثرگذاری خیلی بزرگی بگیریم. خروجیش میتونه چند برابر مثلا 8 ساعت 10 ساعت کار 10 سال پیش باشه و در آینده هم همین روند طی خواهد شد. خطی نیست که نتیجه کار با مقدار کار و تلاشی که براش میذاریم یکی باشه. برای همین اینکه چطوری تصمیم بگیریم، چطوری کار کنیم داره هی مهمتر و مهمتر میشه. از این زاویه میگه که توانایی تمرکز کردن و کار فکری کردن و کار عمیق کردن چقدر مهمه. پس این شد 2 نکته. یکی یاد بگیریم چطوری بسازیم و چطوری بفروشیم. 2 یه خورده درباره چطوری کار کردن و تمرکز کردن و اینکه چرا این مهارت مهمیه. موضوع بعدی که نوال ازش زیاد صحبت میکنه آرامشه، صلح، پیس. ورودش هم اینجا از دریچه خوشبختی. میگه من دنبال هپینس بودم، دنبال این بودم که ببینم خوشحالی، خوشبختی از کجا میاد. اینجا هم خیلی حرفاش تحت تأثیر آموزه‌های کریشنامورتی و آدم‌های اونطوریه. حرفش برای من ولی خیلی جالب بود. میگه که خوشبختی چیه؟ میگه آدمی که آرامش داره هر کاری بکنه در حین انجام اون کار خوشحال و خوشبخته. میگه اصلا خوشبختی همون پیسه در حرکت، یا آرامش همون خوشحالی و خوشبختیه در سکون. آدمی که آرامش داره میتونه هر کاری که میکنه خوشحال باشه، در حین انجام هر کاری هپی باشه، خوشبخت باشه. اینا رو ما توی کتاب نظریه خوشبختی هم درباره‌اش صحبت کردیم دیگه. میگه سری چیزایی رو میچینیم میگیم به اینا میخوایم برسیم، خوشبختی اینه. من کلمه‌های انگلیسی رو عمدن میگم، کلمه‌هاش هم ساده است که اگه کسی خواست دنبالش بگرده توی متون انگلیسی بدونه که اشارهش به پیسه و اشارهش به هپینس. میگه ما وقتی خوشبخت نیستیم به خاطر چی خوشبخت و خوشحال نیستیم؟ به خاطر اینکه یه امیالی داریم که اینها برآورده نشدن. قرار گذاشتیم با خودمون که تا وقتی این امیال ما برآورده نشدن من خوشحال و خوشبخت نمیشم. بعد اینطوری نیست که بگیم امیال رو باید بذاریم کنار، مثلا از این حرفا نمیزنه، ولی میگه امیالمون یه خورده زیاده، چیزای زیادی رو میخوایم. دنیا اینطوری طراحی نشده که شما چیزای زیادی رو بخوای و بتونی دنبالش بری و بهش برسی. این تبدیل میشه به امیال برآورده نشده و نتیجهش میشه خوشبخت نبودن، خوشحال نبودن و بعدن هم که کاری هم نکنی آرامش مثلا نداری. میگه برعکسه، دنیا یه طوری طراحی شده که تو اگه این آمادگی رو داشته باشی که یه سری از امیالتو بذاری کنار، یه دونه رو فقط نگه داری، رو همون تمرکز کنی، ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کار میشن که تو به اون برسی. این حرف عینش رو تقریبا من توی توصیه‌های کوین کلی هم دیدم که میگه دنیا اصلا داره توطئه میکنه پشت سرت که تو موفق بشی. منتها این داره میگه به شرط این که تو بدونی که باید یه تعداد زیادی از امیال دیگر رو بذاری کنار، یکی رو بگیری، به یه چیز بچسبی. بعد خودش درباره این که چطوری به این آرامش رسیده
میگه من با مراقبه، با مدیتیشن رسیدم. توی چند تا مصاحبه من دیدم از روش خودش برای مدیتیشن صحبت میکنه که ساده ترین چیزیه که تا حالا شنیدیم، نه اپی میخواد، نه ابزاری میخواد، نه تمرکزی میخواد، نه هیچ چیز عجیب غریبی داره. میگه برای من مراقبه، مدیتیشن هنر هیچ کار نکردنه. من البته زمان طولانی میگه مثلا من 60 دقیقه میشینم بدون اینکه هیچ کاری بکنم. نهایتش اینه که نباید به چیزی هم فکر کنم، ولی وقتی شما برای اولین بار شروع کنی نمیتونی به چیزی فکر نکنی. همینطوری فکرهای مختلفی که میاد. منتها میگه که هنر اینه که این کارو انقدر تکرار کنی، مثلا 60 روز این کارو تکرار کنی که همه فکرایی که میخواد بیاد بالا بیاد قلقلشو بکنه بره، بیاد قلقلشو بکنه بره. شما نهایتا دیگه ذهنت خالی بشه، مثل یه اینباکسی، مثل یه میل باکس پری که در طول زندگیت هی ایشو و مسئله و ایمیل جدید و حرف و نکته و سخن و خبر و اینا هی اومده توش و همه رو فقط مثلا یه کوچولو باهاش یه کاری کردی بعد گذاشتی کنار، این شلخته شده. بعد اینطوری بشینی تمیزش کنی. صحبتای ایشونو من دارم میگم دیگه، اینا حرفای من نیست. اگه بشینی این کارو بکنی و بهش زمان بدی که چیز کنه، تمیز کنه، این میل باکستو مرتب کنه، بعد از یه مدتی میتونی اینطوری که من انجام میدم مدیتیت کنی که به هیچ چی فکر نکنی. ولی اولش اصلا تمرکز رو میگه روی این میذارم که هیچ کاری نکنم. مدیتیشن برای من اینه که بشینم یه جایی، دراز نکشم که خوابم ببره، ولی بشینم یه جایی و هیچ کاری نکنم. میگه من کارهای زیادی کردم برای رسیدن به خوشحالی و خوشبختی، ولی اون چیزی که به من اون آرامش رو داد که بعداً در هر کاری تبدیل میشه به خوشبختی، بیش از هر چیز مراقبه و مدیتیشن بود. علتش هم ساده است دیگه. میگه که ذهن ما اصلا طراحی نشده که این همه خبر هی توش بره، این همه اطلاعات هی توش بره. اینترنت اومده، شبکه‌های خبری و اینا همه اومدن، هر تیکه فکتی تبدیل شده به خبر و یه طوری هم همه یاد میگیرن که بی ربط ترین خبر در پرت ترین گوشه دنیا رو یه طوری به من بدن که بشه مسئله شخصی منو درگیر کنن توش و ما هم هی میافتیم تو این دام و هی درگیر میشیم نسبت به همه چی برامون شخصی میشه، مهم میشه. میگه این ذهن اصلا توسعه پیدا نکرده که اینطوری کار کنه که این همه اطلاعات واردش بشه. ما یه روستایی مثلا نهایتا چند نفر دور و برمون باشن، همونا رو، اخبار اونا رو باید بتونیم دنبال کنیم. اگر میخوایم به اون آرامش برسیم باید یه خورده برگردیم به اون تنظیماتی که براش ساخته شدیم. پس اینم شد موضوع و کلیدواژه سوم، آرامش و خوشبختی. آخرین کلیدواژه‌ای که از نوال میخوام بگم درباره ثروته. خیلی اصلا نوال رو به همین میشناسن، به حرفاش درباره ثروت میشناسن. یک رشته توییت خیلی معروفی داره که پین شده روی توییترش، اولین توییتش الان مال 2018 و ایناست. خودش میگه من از وقتی 13 سالم بود مثلا این فکرات تو ذهنم بود که چطوری پولدار بشم بدون اینکه شانس بیارم. بعد اونجا در چند قدم توضیح میده، منتها توییت کوتاهه. بعدن اینا رو آورده پادکست کرده، تو یوتیوب توضیح داده، لینکاش حالا توی توضیحات میگذاریم میتونید ببینید. از اون موضوعاتیه که باید بهش طولانی باید فکر کرد. منتها یه کوچولوشو بگم، میگه که شما برای چی میخوای ثروتمند بشی؟ ثروتمند شدنم منظور پولدار بودن نیست، اینکه پول زیاد داشته باشم نه. شما پول برای چی میخوای؟ برای اینکه آزادی میخوای با پول به آزادی برسی. ثروت منظورش همون غناییه که ما توی ادبیاتمون داریم. شما به یک حدی برسی که غنی باشی، نیازی نداشته باشی، بی نیاز بشی. میگه که برای اونطور ثروتمند شدن شما باید یه تیکه از یه چیزی رو داشته باشی، باید یه تیکه از یه بیزنسی رو داشته باشی، یا سهامش رو داشته باشی، یا مثلا خودت ساخته باشیش، صاحب یک چیزی باشی، یا حتی مثلا فرض کن توی یه استارتاپی جزء کارمندای اولش باشی. اینطوری باید یه تیکه از بیزنس داشته باشی، اونه که به تو ثروت میده. و الا تو مثلا یه جایی کار کنی، حقوق تو هی زیاد کنن، همین چیزی که حقوقت میره بالا، سبک زندگیت هم گرون میشه، ماشینت هم گرون میشه، خونت هم گرون میشه، هیچ وقت به اون حد ثروت نمیرسی که بتونی با آزادی، با خیال راحت بازنشسته بشی. یعنی دیگه مجبور نباشی برای کسی کار کنی، به اون حد استقلال برسی. هدف میگه اونه، هدف نوال. شما ممکن هدفت این نباشه ها، کاملا هم پذیرفته است، ولی این داره برای آدمایی صحبت میکنه که هدفشون اونه و میگه اگه این کارو میخوای بکنی با کارمندی بهش نمیرسی، باید یه چیزی از آن خودت داشته باشی. رشته توییت البته مفصل تر از اینه، من توی دونه دونش نمیخوام برم، لینکش رو اینجا هم میگذاریم توی توضیحاتی که ببینید.